سلام، من یاسمنم. اینجا کد با یاسمن و به عنوان اولین دوره از تفکر تا کد نویسی The Art of Programming درست کردیم و حالا در ادامه میریم که چی. خب، فهرست موضوعات امروز. اول از همه چرا این دوره؟ دوم اینکه روش یادگیریمون چیه؟ سوم در آخر چه پیشرفتی میکنیم و چی به دست میاریم؟ 4 چه چیزی نیاز داریم؟ و 5 نقشه مسیر 30 روزمونه که تا آخر این 30 روز چیزای خیلی جذابی یاد بگیریم، پروژه‌های خیلی خفنی درست میکنیم که حالا بهتون نشون میدم. خب چرا این دوره اول همه؟ خب الان دوره‌های زیادی هستش. چرا باید این دوره رو انتخاب؟ خب اول از همه که تو تمام دوره‌ها و حالا کورسایی که من شرکت کردم هیچ وقت اون ترتیب مطلوبی که برای مغز آدم باشه وقت خوب این مباحث یاد میگیره ندیدم و همین خیلی باعث شد که سردرگم بشه. یا اینکه همه شروع میکنن فقط از کد زدن، تایپ کردن یا رو کاغذ حالا الگوریتم کشیدن، ولی اصلا مسئله مهم اینا نیست و در واقع اینا ابزار ما هن و ما باید یه تفکر خاصی رو یاد بگیریم که اونه که کمک اون میکنه. و این کانال قراره یه مسیر واقعی باشه برای کسایی که میخوان درک کنن برنامه نویسی رو، کامپیوتر رو. و من سعی کردم تمام مطالبی که اینجا جمع کردم بر اساس استانداردهای روز دنیا باشه. کمبود آموزش رو واقعا تو این زمینه به زبان فارسی حس کردم و دلم خواست اطلاعات مفید رو جمع کنم و به زبان فارسی کنم و باهاتون شیر کنم. و این دوره میتونه برای هر کسی از مبتدی تا حرفه‌ای مفید باشه. ما اینجا میخوایم اول از همه تفکر برنامه‌نویسی، تفکر درست مهندسی شده برای این کارها رو یاد بگیریم. مباحثی که تو این دوره هست اگه به ترتیب خوبی یادشون نگیریم ماها و سالها طول بکشه. ولی من همه اینا رو طوری چیدم که توی مسیر 30 روزه با روزی حداقل 1-2 ساعت نهایتاً وقت گذاشتن میتونید خیلی حرفه‌ای بشید. دیگه چی بگم؟ ما نمیخوایم اینجا شعار بدیم، چیزای حفظی رو با هم دوباره نشون بدیم یا اینکه آموزش‌های عجله‌ای بدیم توی 5 دقیقه این برنامه رو بزن. اصلا چرا الان همه آموزش‌ها اینه که بیشتر یه سری اسکریپت رو یاد میدن و این هیچ فایده‌ای نداره. ما اینا اگه بخوایم خیلی ساده الان مثلا اومده میتونیم ازش بخوایم کپی پیست کنیم، ولی مسئله اینه که یه برنامه‌ای که بخواد درست کار کنه و منجر به فیلر نشه تو دنیای واقعی ما نمیتونیم با یه تیکه کد یا کپی پیست کردن یا حفظ کردن اون رو درست کنیم. اول باید این تفکر سیستماتیکمون درست باشه. برنامه رو قبل از اینکه بخوایم پیاده کنیم بر اساس اون بچینیم، بعد تازه شروع. خب من احساس کنم چیزایی که لازمه رو گفتم. ممنونم. اسلاید بعد. خب روش یادگیریمون اینجا چیه؟ این دوره با ساختارهای دوره MIT و استنفورد طراحی شده. خب اینا دوره هاشون چجوریه؟ روش درس دادنشون اینجوریه. اول یه مفهوم اصلی رو میگن، بعد یه مثال واقعی میزنن، بعد یه تمرین ساده و در نهایت یه قدم کوچیک عملی که ما رو آماده ویدیوی بعدی و درس بعدی میکنه. یعنی اینا به این صورتی که اول به صورت فلسفی تو رو قانع میکنه و بعد به تمرین خیلی کوچیکم برات سخت نباشه، فقط برای اینکه جا بیفته تو ذهن و در نهایت مطلب که برای جا افتاد میره به درس بعد. این دوره طوری چیده شده که مثل این ساختاراست و ساختارش به این صورت نیست که عجله‌ای فقط بپره سر یه مسئله، بلکه میگه که شما یاد بگیرید. حالا میتونیم تو ادامه شروعش کنیم و تاثیرش رو واقعا متوجه بشیم. خب
پیشرفت توانایی یا اسکیل پروگرشنی که ما قراره تو این دوره داشته باشیم. تو این دوره یه سری توانایی ما ساخته میشه که استاندارد اول به این مسئله میپردازن تا به اینکه اصلا بخوام بگن کد نویسی چیه. حل مسئله، ساده سازی، الگوریتمی فکر کردن، پیاده سازی واقعی با کد که واسه این دوره من پایتون رو انتخاب کردم، ساخت پروژه‌های کاربردی و ورود به مسیر هوشمند که حالا در ادامه اینا رو بیشتر توضیح. تو این دوره ما چی نیاز داریم؟ فقط یه لپتاپ، تفکر محاسباتی کامپیوتیشنال تینکینگ که توی دوره اسمش بهونه قبول نیست و اگه فقط یه لپتاپ داشته باشین در نهایت این دوره میتونین یه وبسایت با پایتون بزنید، یک برنامه کامپیوتر ویژن بزنید، حتی NLP بزنید توی آخر یک. خب مسیر 3 روزه ما چی قرار باشه؟ من خیلی فکر کردم که این مسیر چجوری بشه و دقیق اینو چیدم. آخر هر هفتم تقریبا یه پروژه واقعی و خیلی مفید داریم. حالا براتون توضیح میدم. هفته اول راجع به ساخت ذهنیت برنامه‌نویس، هفته دوم ساختمان داده و پایتون مقدمات کار می‌کنیم، هفته سه پایتون پیشرفته وب و دیتابیس و هفته 4 هوش مصنوعی و ورود به بازار کار. هر هفته ما 7 تا ویدیو داریم که توی هر هفتهش هم اصولی که بهتون گفتم رعایت شده. ویدیوها رو سعی میکنم که خیلی طولانی نباشه و اگه طولانی بود میتونین رد کنین، میتونین سرعت بالا بزنین. مهم اینه که مطالب مهم گفته بشه. حالا اینو میزم ریز بریزشون خودتون بخونین و این توضیح نمیدم که ویدیوتون نشه. و در آخرم رزومه سازی و معرفی مسیرهای شغلی داریم که این هم خیلی مسئله مهمیه برای اینکه گنگ نباشیم داریم چیکار. پروژه همون که هفته اول روی کاغذه، در سیستم. هفته دوم ماشین حساب دیباگ هم داریم. هفته سوم ساخت مینی وبسایت کاملی که من واسه این پروژه که برای ترم آخر داشتیم خیلی همینجا دنبال آموزش بودم و واقعا پیدا نمیشد. سعی کردم این کارهایی که کنم چندین ماه حتی به سال کشید تا یاد بگیرم و اینجا خلاصه بود. و هفته آخرم که معماری و کلین کد نویسی از سطح مهندس. پس واسه اینکه شما به این سطح برسید لازم نیست حتما خیلی کارهای عجیب غریبی بکنید. اگه که فقط روی یه مسیر درست و مشخص برین جلو حتما اون چیزی که میخواین امروز تموم شد. من یاسمنم اینجا کد با یاسه. اگه که براتون جالب بود این مطالب و کنجکاوی که بیشتر بدونین منتظر ویدیوی بعدی باشید. حالا ببینیم چی شد میدونیم.